از روز 29 اپریل تا امروز 7 تن از زخمیان نیروهای دولتی افغانستان برای معالجه به بیمارستان مرکزی ناحیه ایشکاشم تاجیکستان انتقال داده شده اند. از میان آنها یک نفر درگذشت و نفر دیگری باید در بیمارستان شهر خارو عملیات شود. در حال حاضر درگیری ها میان نیروهای دولتی افغانستان با جنگیان گروه طالبان برای بازپسگیری مرکز ولسوالی یا ناحیه زیباک بدخشان افغانستان هم مرز با ایشکاشم تاجیکستان به شدت ادامه دارد. پرویز بارکوف سرطبیب بیمارخانه مرکزی ایشکاشم گفت این زخمیان نیروهای پلیس افغانستان اواخر هفته گذشته و در آغاز هفته جاری به بیمارستان آنها آورده شدند. او روز 2 می در صحبت با رادیو آزادی در مورد وضعیت آنها گفت: یک نفر شوخه پارتی پیش عملیات کردیم و خوبه. دو تا دیگر اوریا کلیرا موبایل خورو بریم و سیر در کوشخونه سر موندگی مخه. جاروبکش ولد قربانعلی یکی از زخمیان جنگ های زیباک که حالا در بیمارستان مرکزی ناحیه ایشکاشم معالجه می شود، در صحبت با رادیو آزادی درباره نحوه سقوط ولسوالی زیباک به دست جنگیان گروه طالبان قصه کرد. این پلیس افغان می گوید که 4 ساعت با مخالفین مقاومت کردند و به دلیل تمام شدن مهمات جنگی و نرسیدن کمک های علاوگی از سوی نیروهای امنیتی، این ولسوالی به چنگ مخالفین افتاد. 4 ساعت امرای مخالفین مقاومت کردیم. بالاخره این مهمات ما خلاص شد و ما کمک نرسید. رای طرف نیروهای امنیتی دیگه کماندان پوستمون گفت بیاید برین پیش پیش مهمات، یک صد متر دور ما از پوستا اومدم امون رو مرمی خبسته. این پلیس افغان که طی 4 روز در بیمارخانه مرکزی ایشکاشم تاجیکستان زیر نظر طبیبان است، میگوید فعلا وضعش خوب است اما از وضع خانواده‌اش در افغانستان نگران است. روز 28 اپریل مقامات افغانستان گفتند مرکز زیباک به دست گروه طالبان افتاد. با شروع جنگ ها در نزدیکترین نقاط مرزی تاجیکستان و افغانستان، مقامات تاجیک هم گفتند که برای تأمین امنیت مرز تمام چاره ها اندیشیده شده است. خبرهای دریافتی حاکی است که گروه تندرو در افغانستان روز 1 می تا 5 کیلومتر به مرز تاجیکستان نزدیک شدند و بعضی از منطقه های مرزی را زیر تصرف درآوردند. ذکر خدا صمدزاده رئیس ناحیه ایشکاشم ولایت بدخشان تاجیکستان روز 2 می در صحبت با رادیو آزادی گفت برای نظارت مرز ستاد دائم عمل کننده تأسیس داده شد. رئیس ناحیه ایشکاشم میگوید حالا این گروه ها 13 تا 15 کیلومتر از مرز تاجیکستان دورتر شده اند. هر روز ستاد با تمام ساختارهای قدرتی هر روزه تمام وضعیت ها را ما هر ساعته اخبارات میگیریم، هم از اون طرف هم از این طرف با واسطه ساختارهای قدرتی. وضعیت ما خیلی خدا بشه بود تینج حاضر اشبه. مقامات در پی شدید شدن درگیری ها در مرز، فرار ساکنان آسایشته و پناهنده شدن آنها در خاک تاجیکستان را از احتمال دور نمی دانند. ذکر خدا صمدزاده رئیس ناحیه ایشکاشم گفت ناحیه را قبول میکنیم، خدا مجبور به میرم و قبول میکنیم. ناظرش به 6 نفر در ما هستند در بیمار دبلیم هم مجبور خطی نیست، ما سر وقت قبول میکنیم. باشندگان ناحیه زیباک میگویند که اگر این منطقه را طالبان حفظ کنند با آسانی میتوانند به پاکستان رفت و آمد کنند و همچنین دیگر منطقه های بدخشان را نیز تهدید نمایند. ولسوالی استراتژی زیباک از یک طرف با چترال پاکستان و از طرف دیگر با ناحیه ایشکاشم تاجیکستان همسرحد میباشد.